این هفته از پخش برنامه چند شنبه با سینا با اجرای سینا ولی‌الله مجری پیشین صدا و سیما برخلاف روال قبلی و همیشگی جلوگیری شد. با ما همراه باشید که در ادامه به علت تعطیلی این برنامه و بیوگرافی سینا ولی‌الله میپردازیم. سینا ولی‌الله کمدین، مجری، تهیه کننده و مدیر تولید تلویزیون و صداپیشه ایرانی، متولد 25 مهر سال 1355 در تهرانه. ایشون فارغ التحصیل لیسانس گرافیک از دانشگاه آزاد و فوق لیسانس ارتباطات و روزنامه‌نگاری از دانشگاه هنر هستند. گفته میشه که سینا ولی‌الله یکی از تاجران معروف شهر دبی که سالهاست کار ساخت و ساز برج‌ها و املاک در شهرهای دبی رو انجام میدن. سینا قبل از مهاجرت یکی از مجریان برنامه‌های رادیو و تلویزیون صدا و سیمای ایران و مسابقات جام جهانی بود و در جام جهانی سال 2006 با 8 اجرا به عنوان پرکارترین مجری ایران شناخته شد و 3 بار به عنوان برترین گوینده رادیو نامزد دریافت جایزه بود تا اینکه سال 83 این جایزه را به دست آورد. اما تصمیم گرفت که به کارش در ایران پایان بده و به لندن مهاجرت کرد. سینا مدیر اجرایی شبکه فارسیوان شده بود و با نشنال جئوگرافیک فارسی همکاری پاره وقت داشت. تونسته بود که در فارسیوان برای اولین بار حق تولید مسابقات تمام یا دوام رو برای ایرانیان بگیره و با تهیه کنندگی و اجرای خودش برای یک فصل روی آنتن ببره. سینا ولی‌الله اولین بار سال 92 با تهیه کنندگی و اجرای برنامه چند شنبه با سینا به شهرت رسید و تولید و پخش اونو در شبکه ماهواره‌ای فارسیوان شروع کرد. اما سال 95 با تعطیلی این شبکه سینا به رادیو جوان دعوت شد و با کمی تغییر چند شنبه با سینا به رادیو جوان منتقل شد، اما این بار با نام سینا شو. بعد از 2 سال برای اولین بار برنامه‌اش تعطیل شد و این بار سینا به استخدام شبکه MBC پرشیا در اومد و پخش هفتگیشو شروع کرد. البته که چند بار هم موقتا تعطیل شد ولی همیشگی نبود. اما تعطیلی این هفته سر و صدای عجیبی به پا کرد و سینا برنامه‌ای که آماده کرده بود و توی کانال یوتیوبش پخش کرد بدون اینکه از چرایی این اتفاق بخواد صحبتی بکنه. این اتفاق و توضیح ندادن سینا باعث شد تا همه جا گفته بشه که علت پخش نشدن چند شنبه با سینا از سرگیری روابط دیپلماتیک بین ایران و عربستانه. شبکه MBC پرشیا متعلق به یک شرکت رسانه‌ای خاورمیانه با همین نامه که در عربستان سعودی و امارات متحده عربی مستقره. مرکز پخش خاورمیانه یک گروه رسانه‌ای بزرگه که بیش از 30 ساله برای مخاطبان جهان عرب برنامه میسازه. حدود 2 سال پیش که دفتر مرکزی این شرکت در دبی فعال بود، به ریاض عربستان منتقل شده. ظاهراً حامیان مالی این شبکه مانع از پخش این قسمت برنامه چند شنبه با سینا شدن. اما قبل از اینکه ادامه بدیم لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. سینا ولی‌الله توی یه مصاحبه رادیویی در یک برنامه تلویزیونی با خانم دکتر روانشناس ثمینه ایزدی و استاد دانشگاه ریچموند انگلستان و همچنین نویسنده کتاب کارما هتل آشنا شد و در نهایت سال 87 با هم ازدواج کردن و یک دختر به اسم دیبا دارن. سینا یک خواهر و یک برادر داره و مادرش در رشته تئاتر تحصیل کرده و از کارمندان عالی رتبه وزارت فرهنگ و هنر بودن. پدرشون در رشته چاپ و نشر تحصیل کرده و کارمند وزارت نیرو بودن و مهارت خاصی در زمینه نقاشی و خطاطی دارن. از همون دوران کودکیش با حمایت پدرش تونست که استعدادش رو توی نقاشی کشف کنه و اونو رشد بده. به خاطر همین برای همکاری با خبرنامه مدرسه دعوت شد و به یه نوعی مشوق بزرگی براش بود. هرچی که به سالهای بالاتر مدرسه میرفت، علاقه سینا به تلویزیون و سینما بیشتر میشد
تا جایی که در اکثر جشنواره‌ها و فیلم‌ها و اکران‌های خصوصی فیلم‌های سینمایی با توجه به فعالیت مادرش در وزارت فرهنگ و هنر شرکت می‌کرد. همون موقع‌ها یکی از دوستای پدرش آقای احمد بهبهانی صدای متفاوت سینا رو کشف کرد و باعث شد که در 15 سالگی گویندگی رو تجربه کنه و به جای یکی از شخصیت‌های کارتونی صحبت کنه. انقدر این تجربه برای اون شیرین و لذت بخش بود که علاقه سینا به فعالیت در سینما و تلویزیون چندین برابر شد. اما فکر میکرد که تنها راه رسیدن به این آرزو دانشگاه رفتنه. همون سال اول دانشگاه با حمایت مادرش برای آزمون استخدام واحد گرافیک صدا و سیما به صورت پاره وقت شرکت کرد و صبر کرد تا روز مصاحبه فرا برسه. سینا با صدای منحصر به فردش توجه مصاحبه کننده ها رو جلب کرد و به جای گرافیک اون رو به عنوان گوینده رادیو استخدام کردن. انقدر توی رادیو موفق بود که ظرف 1 سال پله‌های ترقی رو طی کرد و به عنوان یکی از گوینده‌های ثابت برنامه‌های زنده در 19 سالگی انتخاب شد و به کارش ادامه داد. بعدم اجرا و گویندگی برنامه‌های مطرح اون زمان مثل صبح و ورزش، تازه‌ها و نگاهی به مطبوعات رو به دست گرفت و برای اجرا به شبکه جام جم دعوت شد و اون تونست که به عنوان تهیه کننده و مجری کارش رو شروع کنه و در ویژه برنامه‌های جام جهانی، جام ملت‌های آسیا، جام باشگاه‌های اروپا و المپیک در شبکه ورزش و خبر هم دیده بشه. این همه مشغله و فعالیت اصلاً از علاقه اون به تحصیل کم نکرد و تونست در کنار کارش از بورسیه صدا و سیما استفاده کنه و وارد دانشگاه ارتباطات بشه و فوق لیسانسش رو بگیره. سال 84 شبکه PMC وقتی متوجه این همه استعداد و صدای خاص سینا شد، ازش دعوت کرد تا در صورت توافق با هم همکاری داشته باشن و برنامه تولید کنن. ایشون هم این دعوت رو قبول کرد و مهاجرت کرد و 5 سال به عنوان مدیر تولید و مجری برنامه‌های پربیننده تولید کرد و در 100 برنامه دیگه کار دوبله انجام داد. در فضای مجازی شایعه شده که چشم چپ سینا ولی‌الله دچار آسیب دیدگی شدید شده و مصنوعیه، ولی خب نمیشه که این موضوع رو تایید یا تکذیبش کرد. اگه تا اینجای ویدیو همراه من اومدین، خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. پیشنهاد میکنم یه سر به کانال بزنید و چند ویدیوی آخرمون رو از دست ندید. خبرای خوبی براتون توی ویدیوها گفتم که قول میدم از دیدنش پشیمون نمیشین. مرسی که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده اونو لایک کنید و برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید.